سلام به همگی از دوستان و عزیزان به رایز آف ایران خوش اومدید. ما اگر قسمت باشه از این به بعد با یک سری برنامه ها به صورت تحلیلی یا خبری در ارتباط با ایران، اخباری که پیرامون ایران هستش، در خدمتون خواهیم بود از این به بعد و برنامه‌های خودمون رو ارائه می‌کنیم، برخلاف روند گذشته‌ای که داشتیم که ویدیوها از ویدیوهای ضبط شده کانال‌های دیگر بود و خلاصه محتوای مفید اونها رو بهتون ارائه می‌کنیم. اما موضوع امروز برمیگرده به داستانی که شنبه 15 مهر ماه، یعنی همین امروز که در خدمتون هستم، یا بهتر بگم امشب که در خدمتون هستم، که فکر می‌کنم دیگه همتون خبرش رو شنیدید. حمله متقابل نیروهای فلسطینی به اسرائیل و برعکس اسرائیلی ها به فلسطینی ها که کشته و زخمی خیلی خیلی زیادی رو در بر داشته، جوری که خیلی از خبرگزاری ها اون رو بی سابقه دونستن، مثل خبرگزاری CNN که حالا ویدیوشو بهتون نشون خواهم داد. و این اتفاقیه که به نظر میرسه تحولات آینده دنیا رو دستخوش تغییر خواهد کرد و نگاه به بازیگران اصلی در دنیا دچار تغییر اساسی خواهد شد و یکی از اون بازیگران یا بازیگران اصلی بهتره بگم در دنیا امروز ایران عزیزمون هستش. حالا چه دوست داشته باشیم چه دوست نداشته باشیم، حکومت فعلی رو با هر کمی و کاسی که داره امروز تونسته این حکومت و این حاکمیت تونسته بعد از سده‌ها ایران رو دوباره به یک جایگاه تاثیرگذار در دنیا برسونه. حالا آیا نقش یا بازیگر خوبی هست، یعنی چهره مثبتی داره و به نفع مردم دنیا فعالیت میکنه یا نه، این بحثی که جداگانه باید بررسی بشه. اما به عنوان یک ایرانی از اینکه تونستیم دوباره برگردیم و روی پای خودمون بایستیم و به نوعی یک قیام دوباره رو شاهدیم از ایران، به نظر من، حالا به عنوان کسی که ایران رو دوست دارم و علاقه خاطری به این آب و خاک دارم، هم تاریخش و هم به عنوان سرزمین مادری، این خیزش دوباره رو من مثبت میبینم. اما داستان امروز رو اگه بخوایم بررسی بکنیم جنبه‌های مختلفی داره و اون هم فکر میکنم بهتره بریم روی اخبار پیرامون این داستان رو از خبرگزاری‌های داخلی و خارجی یه مرور بکنیم و بیشترم تمرکز میکنم روی خبرگزاری فارس. تیترهای خبری رو میخوام بخونم و خبرها هستش، تحلیل خبرگزاری فارس رو نمیرم، چون خیلی از شما و حتی خود من اعتقاد دارم که این خبرگزاری نمیتونه بی‌طرفانه قضاوت بکنه و طبیعی هم هستش. و روی محتوای خبر یا اون تحلیلی که این خبرگزاری‌ها میرن کار نمی‌کنیم، فقط تیتر اخبار رو با هم مرور می‌کنیم و یه مقایسه می‌کنیم، آمار رو در میاریم و بررسی می‌کنیم ببینیم که دلایل این اتفاقی که امروز افتاد و نتایجی که میتونه داشته باشه برای آینده چی هستش. پس بدون اینکه حرف پس و پیشی بزنیم میریم سراغ خبرگزاری ها و ببینیم که اخبار رو، آمار رو یه بررسی بکنیم و بعد ببینیم که از تو دلشون چی خواهیم در آورد. خب همونطور که میبینید اگر اسرائیل نیوز تودی رو امروز شما توی گوگل سرچ بکنید این اخبار میادش بیرون از CNN و الجزیره و هارتس و نیویورک تایمز و BBC، که اینجا توی BBC میبینید که زده 100 کشته این داستان برای اسرائیل تلفات داشته تا 1 ساعت پیش. و اگه به تایمز مراجعه بکنیم، تایمز اسرائیل، میبینیم که این آمار در حقیقت 150 کشته هستش، بیش از 150 کشته برای اسرائیل فقط. البته اون طرف هم حملاتی که اسرائیل داشته، بمبارانی که نوار غزه رو کرده، تلفات بیشماری رو گذاشته و فکر میکنم بالای 200 کشته رو توی غزه ما شاهدش بودیم، چون اسرائیل طبق اون خصوصیت و چجوری میگم مرامی که دارن به هیچ عنوان مردم عادی رو از
نظامی‌ها جدا نمی‌کنن و حملاتشون به ساختمان‌های مسکونی هستش. حالا شاید خیلی‌ها بگن که سربازان حماس، اون نیروهای حماس وابسته به حماس در مناظر مسکونی سپر انسانی برای خودشون درست می‌کنن، ولی این توجیهی نمیشه که شما بیاین مراکز مسکونی رو مورد هدف قرار بدین که یک برج مسکونی و اداری رو امروز بعد از ظهر اسرائیل هدف قرار داد که توش تلفات زیادی رو ما شاهد بودیم و همینطور تعداد زخمی ها از هر دو طرف بالای 1000 تا گزارش شده و اینو وقتی آماری که امروز بین دو طرف اتفاق افتاده رو مقایسه بکنیم با آماری که سال 2006 در نبرد جنگ 33 روزه معروف به جنگ 33 روزه بین حزب الله لبنان و اسرائیل روی داد، توی حمله که اسرائیل به خاک لبنان کرد، به جنوب لبنان کرد و توی اون جنگ 33 روز طول کشید. وقتی آمار رو مقایسه بکنیم متوجه میشید که این جنگ همونطوری که کارشناسای مختلف اذعان دارن بی سابقه بوده، جوری که اون رو از 50 سال پیش تا امروز نمیشه نمونه‌ای براش پیدا کرد و این رو میشه از گزارش CNN در همین ارتباط برداشت کرد. This was an unprecedented surprise attack. Israel essentially now saying that they are in a state of war, the likes of which Israel has not seen in 50 years, almost to the day. خبرنگار داره عنوان میکنه که طی 50 سال اخیر این اتفاق بی‌نظیر بوده. حالا 50 سال پیش چه اتفاقی افتاده؟ جنگ 6 روزه اسرائیل بوده با کلیه کشورهای عربی. دقت کنید اتفاقی که امروز روی داده، فقط امروز، و حالا آمارش رو با نبرد 33 روزه با حزب الله لبنان هم مقایسه میکنیم، اتفاقی که امروز افتاده در تاریخ اسرائیل که تاریخ چندانی هم نداره، این بی سابقه است و بعد از نبرد 6 روزه که به پیروزی اسرائیل منجر شد در اون جنگی که با تمام کشورهای عربی داشت، شما شاهد هستید که این برای اولین بار داره اسرائیل چنین ضربه ای رو میخوره. حالا مسلما اسرائیل تلفاتی هم به طرف مقابل وارد کرده که خب آمارش بیرون اومده، ولی مثلا اینجاست که در اون زمان، در اون بازه زمانی، یعنی جنگ 6 روزه، اسرائیل با ارتش کشورهای عربی در حال درگیری و نبرد بود و امروز با یک سری گروهک ها و میشه گفتش محلات، نیروهایی که توی محلات مختلف هستن و بزرگترین اونها توی غزه که به نوعی یک شهر هستش، به اندازه یک شهر میشه، توی نوار غزه داره از اونها ضربه میخوره و چنین تلفاتی رو داده که واقعاً آمار میشه گفت وحشتناکی برای اسرائیلی ها هستش. اما بریم بقیه اخبار و تیترهای خبری هم همونطوری که گفتم از روی خبرگزاری فارس ببینیم و صحبت آمار رو طی اون اخباری که میخونم براتون آمار رو کامل میکنم و بعد میریم سراغ مقایسهش با آمار سال 2006 نبرد 33 روزه. خب همونطور که میبینید توی خبر اصلی که حالا خبرگزاری فارسون بالا کار کرده، رسانه اسرائیلی فرمانده سرایا القدس همچنان در مرکز سیبل تل‌آویو است. این یه جورای اصل اون داستانیه که پیوند خیلی قنجمنجی با چی داره؟ با ایران داره. این داستان سرایا القدس که حالا یه ذره تلفظ عربیش برام سخته، در اصل میشه گردانهای قدس به فارسیش، گردانهای قدس که زیر شاخه یک مجموعه دیگه که راجبش صحبت میکنیم. البته خیلی شاید بدونن این زیر مجموعه کدوم شاخه نظامی یا جنبش توی فلسطین هستش. اما توی خبر بعدی که خبرها به ترتیب داره به روز میشه، یعنی آپدیت میشه، شلیک بیش از 150 راکت به سمت تل‌آویو و شرکای اسرائیلی که در پاسخ به همون حمله‌ای بوده. این خبری که داره اتفاق میفته، این 150 راکت اخیراً تو همین ساعت‌های اخیر شلیک شده به سمت تل‌آویو، به پایتخت اسرائیل و شهرکای اسرائیلی، در پاسخ به اون حمله‌ای که به اون برج مسکونی اسرائیلی‌ها داشتن. و نشست کابینه نتانیاهو به دلیل حملات موشکی مقاومت متوقف شد. اینها خبره، تیتر خبره، یعنی تحلیل نمیخوایم ارائه کنیم و این خیلی مهمه.
که شما نشست کابینت، یعنی وضع چقدر بحرانی و خارج از کنترل شماست که نشستتون رو مجبور میشید، نشست دولت رو مجبور میشید متوقف کنید. رسانه‌های صهیونیستی تلفات اسرائیلی ها دست کم 150 کشته است. این رو از خبرگزاری تایمز بهتون نشون دادم، تایمز اسرائیل، نه خبرگزاری فارس. 150 کیلد این حماس اسالت. و بله، خطوط هوایی آمریکا تمامی پروازهای خود به فلسطین اشغالی رو لغو کردند. نگرانی بحرین از تحولات فلسطین. آخه بحرینی ها هم نگران تحولات فلسطین شدن. مسلما دوست ندارن اسرائیل شکست بخوره حکام بحرین، ولی خب فکر میکنم وقتی خبرها رو یه ذره مرور بکنیم از سال 2006 حداقل به این سو متوجه میشین که یه ذره این نگرانی طبیعی هستش برای حکام بحرین که یه مقدار موی دماغ پدر خودشون هم شدن. ماکرون حمایت خود از رژیم صهیونیستی را اعلام کرد. پس حکومت ها میتونن از یکی از این جناح‌های درگیر حمایت بکنن بر اساس منافع خودشون، و اگه ایران هم یا جمهوری اسلامی هم از یک طرفی حمایت بکنه پس طبیعیه، چون شاید یک منافعی رو داره که این رو حالا جلوتر میبینیم که منافع چی هستش. منافع اقتصادی میتونه باشه، سیاسی میتونه باشه، اعتقادی میتونه باشه که اینجا بیشتر همون مسئله اعتقادی رو روش زوم میکنن، ولی در اصل منافع دیگه فکر میکنم مهمتر هستند. سخنگوی سابق ارتش رژیم صهیونیستی: ساختار نظامی ما مغلوب حماس شد. عادل عبدالمعطی: پیروزی امروز مقاومت باید به آزادی فلسطین بدل شود. نخست وزیر پیشین عراق اینو گفته. تحرکات در کاخ سفید و رایزنی بلینکن با همتایان پیرامون غزه. راهپیمایی مردم یمن در حمایت از طوفان الاقصی. نام این داستان طوفان الاقصی، یعنی طوفان مسجد الاقصی، طوفانی که به بهانه این اتفاقی که اخیراً توی مسجد الاقصی افتاده و توهین هایی که یهودی ها یا بهتر بگیم صهیونیست ها به مکانهای مقدس مسلمانان که همون مسجد الاقصی باشه دارن طی این ایام عیدهای خودشون دارن انجام میدن، و حالا خواهیم دید که این یک بهانه هستش برای این عملی که امروز، اتفاقی که امروز میفته. اسماعیل هنیه: در آستانه پیروزی بزرگ و فتحی آشکار هستیم. نمیدونم چقدر اغراقه، ولی خب سیاستمداران معمولا دوست دارن این اغراق رو بکنن و پیش دستی بکنن. به نظر نمیرسه که این پیروزی بزرگ باشه، ولی پیروزی که اتفاق افتاد، یعنی این حملاتی که حماس و شاخه نظامی سرای القدس یعنی گردانهای قدس انجام دادن، این دوتا بیشتر با نقش آفرینی کردن امروز، میتونه به نوعی یک پیروزی بزرگ باشه، چون واقعا غافلگیری بود برای کسانی که ادعای سیستم اطلاعاتی خیلی قوی رو دارن و جالب بوده که اینها نتونستن پیش بینی بکنن یا بفهمن که قرار اتفاقی به این بزرگی امروز رخ بده و برای این روز اصلا آماده نبودن. به نظر میرسه حماس: به 50 مقر ارتش اسرائیل حمله کردیم. ادعای هرتزوگ: عملیات حماس با حمایت و هدایت ایران صورت گرفته است. خب اگر اینطور باشه، من به عنوان یک ایرانی، نه طرفدار جمهوری اسلامی یا مخالفش، به عنوان فقط یک ایرانی این رو خوب میدونم، چرا که نشون میده که ایران چقدر میتونه تاثیرگذار باشه در معادلات بین المللی، اون هم حداقل در منطقه خودش، یعنی تو حیات خلوت های خودش، و این خیلی خوبه. اما خبر بعدی، تیتر خبر بعدی: هدف قرار گرفته شدن چهار بالگرد صهیونیستی توسط مقاومت فلسطین. ببخشید توپق میزنم، یه ذره گرفتگی صدا دارم و سرماخوردگی داشتم، پوزش میخوام ازتون. اما خبر بعدی که این نشون میده که توی بخش پدافندی هم نیروهایی که تا دیروز سنگ پرتاب میکردن حالا میتونن بالگرد رو هم هدف قرار بدن و این یه ذره برای اسرائیلی ها ترسناکه. ارتش رژیم صهیونیستی: سربازان ما به اسارت حماس در آمدن. این رو نگفتم، حالا توی خبرها آمار میادش که چه
تعداد از این سربازان فعلا اعلام شده که اسیر گرفته شدن. اولاف شولتز صدراعظم آلمان میگه که آلمان کنار اسرائیله. خب فرانسه کنار اسرائیل بود، آلمان هم کنار اسرائیل. خب منافعشون این رو اقتضا میکنه که کنار اسرائیل بایستن. چرا؟ در جلوتر بهش میرسیم. سخنگوی القسام خبرهای مسرت بخشی برای ملت فلسطین و امت اسلامی داریم که احتمالاً هم تعداد اون غنایمی که گرفتن و اسرا و همینطور خسارت‌هایی که به رژیم صهیونیستی وارد کردن باید باشه این خبر. و البته این داستان احتمالاً روزهای آینده هم ادامه پیدا خواهد کرد، با وجودی که کشورهای مثل عمان هم خواستار شدن که سریع این داستان قائلش بخوابه، اما به نظر میرسه فعلا درگیری‌ها بالا باشه. عمان خواستار مداخله فوری جامعه بین‌الملل در تحولات فلسطین شد. اندیشکده بروکینگز آمادگی نظامی حماس حیرت انگیز است. گروه‌هایی که تا دیروز فقط نهایتاً این حالا حماس و اینها یک کلاشینکوف داشتن و میتونستن 4 تا دونه تیر و ترقه بتره کنن، امروز نزدیک 7000 راکت رو فقط در ظرف همین چند ساعت گذشته به نقاط مختلف اسرائیل شلیک کردن. 7000 موشک. و این من رو یاد اون داستان‌های تاریخی میندازه که رومیا وقتی در مقابل سپاه ایرانیان و مثلا اشکانیان قرار میگرفتن، اون گزارشگرا و تاریخ‌نگاران رومی اینطور وصف میکردن داستان رو که آسمان از تیرهای ایرانیان، سپاه ایرانیان سیاه میشد، تاریک میشد، جلوی خورشید رو میگرفتن این تیرهایی که به سوی لشکر رومیان شلیک میشده. و امروز همون تاکتیک و همون شیوه رو دارن بازوهای نظامی ایران در خارج از مرزهامون برای ما دارن نقش آفرینی میکنن که به نظر میرسه هدایت همین پدر هم پشت سرشون هست. نتانیاهو: آمریکا حامی اسرائیل در جنگ است. باشه، مشکلی نداریم، مگه از قبل نبوده که تازه میخواد حامی اسرائیل بشه؟ حماس: افسران بلندپایه اسرائیلی را اسیر کرده ایم. حالا تعداد از اسرا رو که بهتون بگم اون موقع میبینید که به نظر میرسه قاطی این اسرا باید تعداد زیادی افسر بلندپایه هم باشه، اونم وقتی که خواب بودن و حواسشون نبوده و غافلگیر شدن. ویدیوهاشو خودتون میتونید سرچ بکنید توی اینترنت، الان داره دست به دست میشه. یک سری اسیرا رو اینا حتی گرفتن سوار موتور رو کردن و با خودشون دارن میبرن. نیروهای حماس و گردانهای قدس با موتور اسیر رو گرفتن و دارن منتقلش میکنن به داخل نوار غزه. افزایش تلفات صهیونیست‌ها به 100 کشته که دیدیم، حتی این آمار مال ساعت 5:25 است، 100 تا کشته و الان بالای 150 تا کشته رو دارن و زخمی ها هم تعدادشو بیش از 800 تا که میگه الان بیش از 1000 تا زخمی رو داریم. آمار حالا اسرا رو جلوتر خدمتتون عرض میکنم که احتمالاً باید این آمار هم افزایش پیدا کرده باشه ولی فعلا خبری ازش بیرون درز نشده. اعلام حمایت پنتاگون از رژیم صهیونیستی. حزب الله عراق: عملیات طوفان الاقصی آغاز مرگ رژیم صهیونیستی است. این یک نکته‌ای داره، آغاز مرگ رژیم صهیونیستی است. اینو حزب الله عراق داره میگه و نوعی حزب الله عراق هم یکی از بازوهای ایران در کشور همسایه عراقه، یا میشه گفت قلب ایران شهر به نوعی. جویش کرانیکل: اسرائیل شکست بزرگ نظامی و اطلاعاتی خورد. این بخش دومش خیلی مهمه، شکست بزرگ اطلاعاتی خورد. شما معمولا وقتی اتفاقی داره میفته، تحرکاتی رو در طرف مقابل میبینید، متوجه میشید که آیا عملیاتی در حال روی دادن هست یا نه و اگه نیروهای اطلاعاتیتون واقعا زبده باشن میتونن حتی آمار دقیق روز و ساعت عملیات رو هم به شما بدن و این باعث میشه که شما آمادگی لازم رو داشته باشید و حتی هنگام حمله دشمنتون بتونید یه پاتک درست حسابی بهشون بزنید و یه ضد حمله
جانانه که شکست رو تو همون اول داستان بهشون تحمیل بکنید و اینجا کاملا اسرائیل غافلگیر شده و این رو از صحبت‌های همه کارشناسا و خود مسئولان بلندپایه اسرائیلی هم شاهدیم. دیپلمات صهیونیست ایران را مسئول شکست سنگین از رزمندگان مقاومت فلسطین دانست. سفیر رژیم صهیونیستی در مسکو. خیلی خب، حالا متهمیم. شما مگه متهم نیستید به خیلی از جنایت‌ها؟ مشکلی نداریم، ما هم دوست داریم از این جور اتهام‌ها بهمون بخوره. حالا شاید خیلی بگن آقا فلسطین به ما چه ربطی داره؟ خب ببخشید یه مقدار برنامه ضبطش با مشکل پیش اومد. بله میگفتم شاید خیلی‌ها بپرسن که خب فلسطین به ایران چه ربطی داره؟ دقیقاً همون ربطی رو که اسرائیل به آلمان، فرانسه، آمریکا، همون ربطی رو که این کشور به اونها ربط داره، فلسطینی ها هم به ایران ربط دارن. حالا ربطشون دقیقاً چیه گفتم جلوتر بازش خواهیم کرد. فقط مسئله اعتقادی نیست. شاید مسئله اعتقادی هم یک وزن زیادی رو داشته باشه، اون اعتقادات اسلامی، باورهای اسلامی، ولی مسئله به نظر میرسه خیلی مهمتر از، یا میشه گفت مادی تر از داستانهای معنوی هستش که در اخبار ما شاهدشیم. حالا استقلال بغداد از عملیات مقاومت، همچنان حامی ملت فلسطین هستیم. سخنگوی دولت عراق این رو اعلام میکنه که این خیلی بده برای مسئولان آمریکایی و همینطور اسرائیلی. اذعان رسمی صهیونیست‌ها به کشته شدن 40 اسرائیلی که الان میدونیم بالای 150 تاست و میتونه همینجوری هم افزایش پیدا کنه چون حملات هنوز متوقف نشده. 160 شهید و 1000 زخمی در حمله ارتش صهیونیستی به غزه که این آمار هم خیلی بیشتر از اینه، بالای 200 تا کشته رو داریم. در غزه گردانهای قدس با عملیات طوفان اقصی شوکی تاریخی به اسرائیل وارد کردیم. حمایت زلنسکی از صهیونیست‌ها. همین الان داشتیم صحبت ذکر خیر این حامیان اسرائیل رو می‌کردیم. زلنسکی هم که اخیراً اومده گفته که ایران رو باید موشک بارون بکنیم به خاطر اینکه پهپاد میفروشه. چرا شما سلاح میفروشید به روسیه، به رقیب ما؟ و از این مردک باید پرسید اگر فروش سلاح بده چرا کشورهای اروپایی دارن به شما سلاح میفروشن؟ چرا آمریکا به شما سلاح میده؟ ما هم دوست داریم به روسیه سلاح بدیم. اگر سلاح ما درد آورترن خب این یه افتخاریه برای ما، ولی ما فقط داریم سلاح میفروشیم و کار دیگه ای نمی کنیم. همون کاری که شماها هم انجام میدید و برای خودتون درست میدونید. سلاح میفروشین به نیروهایی که حالا طرفدار خودتون هستن و حتی بعضی وقتا به مخالفان خودتون هم میفروشید تا همه رو به جون هم بندازید و یک کاسبی رو راه بندازید. و اینجا اگر شما از صهیونیست حمایت میکنید چیزی غیر از این رو نباید از یک صهیونیست اوکراینی انتظار داشت، یک نئونازی به نوعی که حالا داستانشو بعداً بازتر خواهیم کرد. سازمان ملل از طوفان الاقصی انتقاد کرد. سازمان ملل غربی، اونم بعضی از ملل غربی، نه همه ملل غربی، که فقط همسو با اون ساختار یا بهتر بگیم اهداف کشور و چند کشور غربی داره کار و عمل کردش رو ما شاهد هستیم. حداقل 53 اسرائیلی اسیر شدن. اینجا آمار تقریبا اولین آماری که از اسرای اسرائیلی ما شاهدیم. 53 اسرائیلی اسیر شدن که از این بین عنوان شده که یه سری از دونه دونشتای ارتش اسرائیل هم در بین اینها هستن. و نکته آخر، خبر آخر که میخوام براتون بخونم از اینجا، اردوغان از فلسطینیان و صهیونیست‌ها خواست از تشدید تنش خودداری کنند. عمان اگه میخواد، حالا همیشه نقش صلحجو رو بازی کرده، همیشه اینطور بوده، بین تمام درگیری‌ها میانجی بوده برای صلح، فرقی نمیکنه. بحرین اگه میخواد، خب مشخصاً با پیمانه‌ای که با اسرائیل بستن، خب هم پیمانشون بده اگر تو این جنگ ضرر زیادی بکنه و آبروریزی بیشتری بکنه در مقابل یک سری گروهک‌های کوچیک نظامی که تا دیروز میگم سنگ دست میگرفتن
و توسط ایران سازماندهی شدن و به این درجه از توانایی نظامی رسیدن که میتونن با یکی از مدرن ترین و قوی ترین طبق ادعای رسانه ها ارتش های دنیا مقابله کنن. و آقای اردوغان ایشون هم اینجا اگه میخواد که این قائله بخوابه، دلیلش یک دردیه که جلوتر بهش خواهیم پرداخت و اگر اجازه بدین فقط اینجا یه جنبندی بکنیم، یه مقایسه بکنیم آمار این تلفات رو با تلفاتی که اسرائیل در 33 روز در مقابل حزب الله، که امروز نیروی حزب الله به تنهایی حزب الله لبنان نیرویی که داره 10 ها برابر نیروی حماس و گردانهای قدسه. یعنی حزب الله به تنهایی اگر قرار بود توی این نبرد شرکت بکنه، تلفاتی که اسرائیل داشت چند برابر این میشد. تو اون جنگ 33 روزه‌ای که سال 2006 اتفاق میفته و اسرائیل اون موقع دست بالا رو داشته، تو اون جنگ که در نهایت به یک جور توافق یا صلحی آتش بسی منجر میشه و اسرائیل نمیتونه به خواسته هاش برسه و به نوعی شکست رو پذیرا میشه، چون وقتی شما به اهدافتون نرسید شکست خوردید. و گروه مقابل که حزب الله بوده دفاع میخواسته بکنه و این دفاع حاصل شده و تقریبا به خواستش رسیده و تونسته دفاع بکنه و سر جاش بمونه تا امروز و حتی قوی تر بشه. پس اگه بخوایم منطقی ببینیم، تو اون نبرد حزب الله لبنان پیروز میدان بوده و اسرائیل علیرغم تلفات زیاد و خسارت‌های زیادی که به لبنانی ها وارد کرد، به حزب الله لبنان وارد کرد، ولی بازنده جنگ بود. بریم آمار رو ببینیم، آمار 33 روز جنگ اون زمان رو با آماری که الان خدمتتون گفتم در یک روز. اگر به جنگ اسرائیل و لبنان سال 2006 که البته مستقیم با لبنان نبوده، با حزب الله بیشتر بوده. خب اینجا تلفات و ضایعات رو میخوایم از دو طرف ببینیم. کشته ها در حزب الله 250 تا تخمین زده میشه. امروز همین حدود رو تقریبا غزه داره. منابع غیر رسمی 460 تا گفتن، 410 تا سازمان ملل تاکید کرده و 400 تا هم منابع رسمی اسرائیلی. تعداد اسیری که از حزب الله اسرائیلی میگن 13 تا اسیره و شبه نظامیان حزب کمونیست لبنان 12 تا کشته دادن. شبه نظامیان جبهه خلق برای آزادی فلسطین فرمانده کل کشته 2 تا و جنبش عمل هم 17 تا. این آماری که از طرف حزب الله لبنانه. همین حدود رو اسرائیل با کشتن، با حمله به ساختمان مسکونی و اینها برای فلسطینیا در غزه، در نوار غزه و سایر نقاط متحمل کرده تو همین امروز. یعنی کشتار مردم غیر نظامی. اینجا نبرد تقریبا نظامی بوده و کشته ها میبینی آمار توی 33 روز به چه شکلی هست. اما نیروهای دفاعی اسرائیل تو اون روز چه تلفاتی رو دادن؟ تو اون 33 روز 121 کشته امروز و در همین لحظه که براتون دارم صحبت میکنم بالای 150 تا رو اعتراف کردن که کشته دادن. یعنی آمار امروز اگر مقایسه کنیم با 33 روز جنگ در لبنان، آمار 30 نفر حتی بیشتر از اون موقع هستش. و شما فرض بکنید این جنگ 33 روز ادامه پیدا کنه، شاید دیگه اثری از اسرائیل و اسرائیلی باقی نمونه، یا صهیونیست بهتره بگم. زخمی ها 1244 تا امروز و در همین لحظه که خدمتتون هستیم آمار زخمی ها هم بالای 1000 خورده است. یعنی آمار زخمی ها هم برابر با اون چیزی که در اون زمان در 33 روز روی داده. و اما آمار اسرا تو اون روز 2 اسیر، تو اون ایام 33 روز 2 اسیر اسرائیل داشته و امروز به تنهایی 53 اسیر. حالا هم از سال 2006 بذاریم من این خبرگزاری رو ببینیم، این تصویر رو ببینیم از خبرگزاری از نیویورک تایمز که تصاویر هم موشک باران راکت پرانی های غزه‌ای ها رو داره نشون میده. و اینجا میتونم بگم که حالا اگه مقایسه بخوایم بکنیم آمار رو، میبینیم که
اسرائیل خیلی پسرفت داشته و در مقابلش نیروهای مقاومت، تازه شاخه‌های ضعیفتر از حزب الله لبنان، توانشون خیلی بیشتر از اون موقع شده. یعنی سال 2006 به صورت دفاعی عمل میکردن و امروز حالتی تهاجمی هم میتونن به خودشون بگیرن و یک جوری عملیات پیش دستانه داشته باشن و کل اسرائیلی ها رو و دنیا رو به نوعی غافلگیر بکنن با کاری که کردن. حالا این چه سودی برای حامیان این جریان ها داره؟ مسلما توی بازی های آینده وقتی اینها، یعنی کسانی که پای میز مذاکرات میشینن و قرار مطالبی رو بخوان یا دیکته بکنن به طرف مقابل که معمولا کشورهای به قول اونها جهان سوم یا خارج از اون قدرت جهانی هستش، قدرت‌های غربی، با توجه به این اتفاقاتی که امروز افتاد و اینها رو همگی اذعان دارن که بازوهای ایران هستن، اون موقع توی مذاکرات یک مقدار هم ایرانی ها مذاکره کنندگان میتونن دست بالاتر رو بگیرند توی چونه زنی ها و همین که اونها توقعاتشون رو سطحش رو خیلی پایین تر خواهند آورد. حالا وقتی تحولات بره جلوتر، اتفاقات جلوتر که بریم، متوجه میشید که خواسته های اونها حالا از مواردی که مربوط میشه به محدود کردن قوای نظامی داخل ایران شروع میشه کم کم به محدود کردن و چونه زدن سر انگشتان این بازوهای گسترده شده در تمدن ایران عزیزمون، تمدن باستانی ایران عزیزمون. اما صحبت کردیم، گفتیم که این نشون میده که اسرائیل یا توان نظامی اسرائیل رو به افول بوده. حالا راجع به مشکلات اقتصادی و سیاسی و این تظاهراتی که اسرائیل داشته تا امروز هم زیاد نمیخوام صحبت بکنم. اخبارشو همگی فکر میکنم یک بار حداقل شنیدید که درگیری‌های سیاسی داخلی اسرائیل داره کمر خود اسرائیلی‌ها رو میشکنه، اعتصابات زیادی که حتی به ارتشی‌ها و نیروی هوایی این رژیم هم رسیده و این نشون میده که مشکلاتشون خیلی زیاد هستش و به نوعی رو به افول هستن. اما داستان برمیگرده به چی؟ برمیگرده به همون جمله‌ای که گفتیم سرای آل قدس هم عنوان کردن که این پایان کار رژیم هست. بخشید فکر کنم شاخه حماس بود، یکی از سران شاخه حماس این رو گفته بود. این برمیگرده به یک توییتی که چند روز پیش توی سایت، توی اکانت آیت الله خامنه ای ما شاهدش بودیم و اون هم این پیام هستش که رژیم صهیونیستی دارد میمیرد. خب یک سری اومدن به این عکس العمل نشون دادن 4 روز پیش این پیام رو آیه خامنه ای گفتن و همونطوری هم که اینجا دیدیم، ببخشید، بله، حزب الله عراق، ببخشید مثلا گفتم حماس، حزب الله عراق میگه عملیات طوفان الاقصی آغاز مرگ رژیم صهیونیستی و دوباره همین پیام داره تکرار میشه. اون موقع تو 4 روز پیش که این خبر اومد، این توییت زده شد، یه سری این رو جوک دونستن، ولی به نظر میرسه زیاد هم نباید صحبت‌های آیت الله خامنه ای رو شوخی گرفت و دست کم گرفت، اینطوری بگم بهتره، و بهتره که یه مقدار بیشتر، البته خود سیاستمداران غربی و اسرائیلی این رو میدونن که باید چه میزان روی صحبت‌های ایشون حساب باز بکنن و جدی بگیرن، اما رسانه هاشون هم بهتره که دست از این بازی‌های سطحی خودشون بردارن و مردم رو کمتر سر کار بذارن و اذعان بکنن که توان استراتژیکی، تاکتیکی و دید قوی این رهبر کشور عزیزمون چقدر میتونه دوردست ها رو ببینه و میتونه چه کارهایی رو در منطقه و دنیا رقم بزنه. حالا این اتفاق سال 2006 گفتیم افول رو از اون موقع تا الان آمار نشون میده که اسرائیل افول کرده. صحبت از توییت آیت الله خامنه‌ای شد در همین روزهای اخیر که به مرگ رژیم داره اشاره میکنه. حالا بریم ببینیم که توی سال 2006
چه صحبتی رو ایشون کرده بودن. اگه رجوع کنیم به گفتگویی که با سردار سلیمانی، قاسم سلیمانی سپهبد توی روزهای یا ماههای آخر حیاتشون داشتن، میرسیم به این بخش که پررنگ کردم براتون. فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران، نقش حاج قاسم سلیمانی در ایجاد این ساختار نظامی، این بازوهای قدرتمند ایران انکار نشدنیه و اون چیزی که حالا غربی ها، هر کدومشون، سردمداران غرب و دشمنان ایران تصور میکنن با حذف این شخصیت میتونن ضربه سنگینی رو به این روندی که ایجاد شده بزنن. امروز میبینیم که این روند نه تنها کند نشده بلکه که سرعتش بیشتر شده و یه مقدار حتی خشنتر نسبت به زمانی که ایشون فرماندهی رو بر عهده داشتن داره جلو میره و ضرباتش یک مقدار دردناکتر هم هستش که سردار قائنی اون خصوصیتی که داره به نسبت سردار سلیمانی یه مقدار غیر دیپلماتیک تر هستش و خب این رو شاهدش هستیم. حالا از این بگذاریم پیام رو بخونیم. فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران در بخش دیگری از این گفتگو به تشریح جلسه مقامات عالی نظام در حضور رهبر معظم انقلاب پس از گذشت یک هفته از حملات رژیم صهیونیستی به لبنان پرداخت و گفت. سردار سلیمانی تو اون ایام توی وسط نبرد بوده، اون صحنه نبرد توی جنگ 33 روزه بوده و تو اون خاطراتی که تصویری هم پخش شد اونجا اعلام میکنه که ما هر لحظه امکان میدادیم که این بالگردها و هواپیماهایی که از رژیم صهیونیستی اون بالای سر ما میچرخیدن ما رو مورد اصابت موشک قرار بدن تو اون ساختمان‌های ویران شده و نیمه خرابی که در جنوب لبنان بود. و بعد از اینکه حالا یک هفته میگذره از اون حملات، ایشون وقتی میاد توی اون جلسه که پیش آیت الله خامنه‌ای هستش، اونجا عنوان میکنه که آقا در پایان این جلسه و پس از شنیدن گزارش تلخ بنده، یعنی کاملا ناامیدانه نسبت به وقایع جنگ داشتن میرفتن جلو و یه جوری بازنده خودشون رو حساب میکردن، فرمودن من تصورم، آیت الله خامنه‌ای اینطور میگن، من تصورم این است که پیروزی این جنگ همانند پیروزی جنگ خندق خواهد بود. پیشبینی که اون موقع در لحظه شکست، یعنی لحظه‌ای که همه آمارا و اطلاعات نشون میده که شما بازنده جنگ هستین، این پیشبینی شما رو یه جوری متعجب میکنه که توی اون گزارشی هم که مستندی که از حاج قاسم هم تهیه شده بود دقیقاً این رو حاج قاسم عنوان میکنه که من از این صحبت شوکه شدم، ولی از یه طرفی هم این باعث شد که یک امیدی توی بین اون نیروهای حزب الله لبنان و مسلمان مستشاران ایرانی یه قوت قلبی شکل بگیره که بعد از یک دوره کوتاه مدتی از اون یک هفته ما شاهد این هستیم که صحنه نبرد برمیگرده و اتفاقات عجیب غریبی میفته که بینمی حالا اون میشه معجزه بوده. ما زیاد رو اون بحث معجزه بودنش تکیه نمی کنیم، بیشتر میگیم که این یک همت و یک اراده‌ای بوده که خواسته شده و به منصه ظهور هم رسیده و امروز هم این صحبت و این توییت به نظر میرسه توی چند سال آینده شاید هم حتی زودتر ما شاهد یک سری تحولات خیلی نزدیک به این تعبیر این گفته رو بتونیم شاهد باشیم، اینطوری بگم بهتره. و این داستان افول اسرائیل چیزیه که دیر و زود به نوعی داره ولی سوخت و سوز نداره، چون با روندی که از ابتدای شکلی این رژیم آپارتاید مشاهدش هستیم تا امروز می‌بینیم که این رژیم حتی نمیتونه انسجامی بین نیروهای خودی هم برقرار بکنه و این تنش داره هر روز بیشتر میشه، چه در داخل و مسلما با قدرت گرفتن و مشخص شدن خط و ربط ها
در نزد نیروهای مقاومت، این یک دستی و توان بالایی که دارن روز به روز پیدا میکنن باعث میشه که ما خیلی زودتر از اون چیزی که تصور میشه پایان اسرائیل رو شاهد باشیم. این تحلیلیه که میگم دیر و زود داره ولی سوخت و سوز نداره. اما برگردیم به داستان خودمون و این نقش جناب آقای اردوغان در این تحولات اخیر. خب یک بحثی هستش که فکر میکنم اینطور بشه دیدش که این بار هم نیروهای فلسطینی یک ریاکشن نسبت به اتفاقات داشتن و اسم عملیات رو هم طوفان الاقصی گذاشتن. اون طرف هم فکر میکنم عملیاتشون رو اسمش گذاشتن شمشیر آهنی. حالا شمشیر آهنیشون یواش یواش داره چدنی و چوبی و پلاستیکی و اینها هم میشه. این داستان رو یک میگم عکس العمل به اون حرکات اسرائیلی ها مثل همیشه، یعنی اسرائیلی ها یه کاری کردن، یه حمله رو کردن، این یک پاسخی به اون داستان. اما ابعاد این داستان و اتفاقی که افتاد، غافلگیرانه بودن این عملیات، به نظر میرسه اینطور نیست و این واقعا یک عملیات یا اکشن بوده و این بار اسرائیل هستش که در مقام ریاکشن داره بازی میکنه و این هم یکی دیگه از اون مواردیه که میتونه به ما نشون بده که اسرائیل به پایان خودش داره نزدیک و نزدیکتر میشه و در اصل مسجد الاقصی و اتفاقاتی که تو مسجد الاقصی افتاده یک بهانه بوده برای این داستان. اما اگر به همون صفحه اول و اون تیتری که گفتم رسانه اسرائیلی فرمانده سرایا القدس همچنان در مرکز سیبل تل آویو است. دور رجوع بکنیم این سرایا القدس که نقش زیادی رو امروز ایفا کرده، این رو یا گردانه های قدس، این رو اگر دنبالش بکنیم، اونایی که میشناسن که هیچی، اونایی که نمیدونن برای اطلاعشون، شاخه نظامی جهاد اسلامی فلسطینه. جهاد اسلامی فلسطین و جهاد اسلامی فلسطین کیه یا چیه یا چه سازمانی؟ سازمان سیاسی و نظامی فلسطینی است که بر اساس اندیشه روح الله خمینی تشکیل شد. چی شد؟ باز ایران، یعنی یک بازوی کاملا ایرانی در قلب فلسطین که سنی هم هستن و اینجا نشون میده که ایران یا نظام جمهوری اسلامی ایران که شیعه هستش، بر مبنای مذهب شیعه هستش، شیعه و سنی براش آنچنان فرقی نمیکنه، برخلاف اون چیزهایی که سعی میکنن یک سری گروه های تجزیه طلب و همسو با جریان های وهابی و عبری و غربی یک تفرقه رو بین ایرانی ها، چه شیعه چه سنی چه حالا از ادیان دیگه، ایجاد بکنن. همچین موردی رو توی نظام جمهوری اسلامی ما نداریم. شاید یک سری کم لطفی ها باشه، این طبیعیه، ولی اینطور نیستش که به سنی ها فقط این کم لطفی بشه. به خیلی از شیعیان میشه، به خیلی از اقلیت های چی میگن زبانی یا قومیتی و نژادی هم این کم لطفی ها میشه و این کم لطفی به کل مردم ایران هستش و اینطور نیستش که بگیم فقط مثلا به ترک ها، ترک زبان ها، فقط به مثلا کرد زبان ها، فقط به مثلا بلوچ ها، فقط به عرب های خوزستان، فقط به مثلا فارس ها، یا در اصل بهتون میگم به فارس ها هم خیلی ظلم ها میشه یا کم لطفی ها. ظلم حالا شاید واژه درستی نباشه بخوایم بگیم کلیت نظام داره ظلم میکنه، چون میگم بحث خیلی پیچیده‌ایه، نمیخوام زیاد واردش بشم الان و چون بحث اصلیمون رو دور میکنیم. اما اون چیزی که میخواستم در اصل بهش برسم، بذاریم بیایم این ور، این بود که ما دلایل این اتفاق رو امروز بیایم بررسی بکنیم، ببینیم که اهدافی که حالا دنبال میشه اهداف دیگری بغیر از اون اهدافی که حالا صحبتش کردیم، معنوی و اون توهین هایی که به مسجد الاقصی میشد و به فلسطینیا میشد و فلسطینیا برای بازپسگیری خاک خودشون دارن تلاش میکنن،
به غیر از این موارد که نبرد خیر و شره، میخوایم ببینیم که آیا دلایل اقتصادی و حالا به نوعی سیاسی دیگه هم این وسط دخیل هست یا نه. اگر تحولات این روزهای اخیر رو و همینطور سال گذشته رو دنبال کرده باشیم با دقت، باید به خاطر بیاریم که تو همین ماهای شهریور، اواخر شهریور و مهر ما یک سری تحرکات رو در مرزهای شمال غربیمون داشتیم که دوباره همزمان شد با اتفاقاتی قرار بود تکرار بشه. یعنی منظورم این ماجرای مهسا امینی هستش. قرار بود ماجرای مهسا امینی سال پیش که اتفاق افتاد، جمهوری جلی باکو اومد برای اون تغییر مرزهای شمالی کشورمون به خاک ارمنستان، یا بهتر بگیم به نواحی اشغال شده توسط ارمنستان هجوم آوردش و بخشایی از قره باغ رو تونست آزاد بکنه که متعلق به خودش هم بوده. اما قرار نبود به همین اکتفا بکنه و هدف اصلی شد توی صحبتاشون اتصال خاک آذربایجان یا همون جمهوری جلی باکو بهتر بگیم به منطقه نخچوان بود که از این طریق بتونن به صورت مستقیم به ترکیه وصل بشن و اون توهم توران بزرگ رو که پانتورک ها مخصوصا اردوغان پیگیرش هست رو پیگیرن. اینجا اون صحبت که اردوغان کرد و خواستار صلح بود شاید یه مقدار پررنگتر بشه که متوجه بشین چرا دنبال صلح هستش و اسرائیل نباید درگیر باشه. چون که اسرائیل همونطور که اخبار رو دنبال کردیم پایگاه اصلی الان در جمهوری جلی باکو زده و تحرکات زیادی رو تو اونجا داره و عملا حکام باکو، الهام و رفقا، اینها بازیش‌ها و پاپت های مقامات اسرائیلی هستن و این طرف ترکیه هم سعی میکنه یک نقش مستقلی رو بازی بکنه، ولی در اصل داره تو همون پنل بازی که غربی‌ها و صهیونیست‌ها طراحی کردن داره حرکت میکنه. حالا اتفاقاتی که اون موقع افتاد، درگیر کردن ایران به یک سری مشکلات داخلی بود، یعنی درگیری‌های داخلی و معضل داخلی برای جمهوری اسلامی ایران ایجاد بکنی. چرا؟ چون اسرائیل و غرب رقیب اصلیشون توی منطقه یا موی دماغشون توی منطقه کسی نیست جز جمهوری اسلامی. خب باید شما برای اینکه بتونید کارهای خودتون رو فرای مرزهای ایران انجام بدین و ایران رو به نوعی کنترل بکنید و محصورش بکنید، باید داخل بتونید اون رو مشغول بکنید تا حواس اون سران حکومت ایران از بازوهاشون کم بشه و بعد بتونید اونجاها توی بازوهاشون رو بتونید یواش یواش قطع بکنید، یا کارهایی رو که میخواین، اقداماتی رو که میخواین انجام بدین مثل قطع مرز شمالی ایران با ارمنستان و وابسته کردن ایران به طور کامل به جریان پانتورکیسم که این هم دنباله صهیونیستی هستش، جریان صهیونیستی هستن، دنبالچه سیستم صهیونیستی هستن. این رو شما اگر مشغول به داخل باشین، این توهم رو داشتن یا پلن رو بگیم بهتره، پلن رو داشتن که ایران رو مشغول داخل بکنن تا بتونن اون برنامه‌شون رو پیاده سازی بکنن. با داستانی که در ارتباط با مهسا امینی راه انداختن و خودشون هم به صورت کاملا آگاهانه میدونستن که با این اقدامات به هیچ عنوان نمیتونن چنج رژیم در ایران رو شکل بدن و انتظارات تقریبا زیادی هم از این داستان نداشتن. با هوشیاری و با یک تغییر تاکتیک توی سرکوب، نوع سرکوب مخالفین از طرف حکومت ایران، حاکمیت ایران، یک تغییر تاکتیکی هم توی نحوه سرکوب داشتیم که واردش نمیشم، بحثشون نمی کنم. این تغییراتی که داشت باعث شد، چون میدونستن قرار اتفاقاتی بیفته، اشراف اطلاعاتی داشتن، همین اتفاقی که امروز در ارتباط با اسرائیل نیفتاد، یعنی اسرائیلی‌ها اشراف اطلاعاتی نداشتن در این ارتباط و به همین خاطر هم ضربه سنگینی رو خوردن. این اشراف اطلاعاتی بود، واسه همین آمادگی کامل رو داشتن، برنامه ریزی کردن و تونستن این موج سنگین رو تقریبا میشه گفت دو هفته‌ای اثرش یا زهرش رو بگیرن.
به همین خاطر سریع تونستن به کارهای دیگهشون برسن، یعنی تونستن هوش و حواسشون رو از اون نواحی که باید روش تمرکز داشته باشن رو اون مناطق داشته باشن، حفظ بکنن، که یکی از اون همون داستان کریدور شمال غربی ایران بود که جمهوری باکو دنبالش بود یا جنگیان پانتورکیسم. این کریدور قرار بود زده بشه. زدن این کریدور در اصل بریدن یکی از کریدورهای ایران بود که حالا اگر اینجا بخوام روی نقشه ها نشون بدم، کریدوری که شمال به جنوب هستش چندین کریدور هست. ما یه کریدور داریم که از آذربایجان رد میشه میره به سمت نواحی شمالی و کریدورهای دیگری هم هست که از ارمنستان میره. یعنی شما نباید وابستگی به یک کشور داشته باشید تا بتونید بازی خودتون رو بکنید. وابستگی میتونه برای شما یا برای هر کشوری گرون تموم بشه. و خب از طریق آذربایجان داشتن این پلن رو دنبال میکنن که دو تا مزیت داشت برای غربی ها. یکی قطع یکی از راههای اصلی ایران با روسیه که الان جزو همپیمانان خوبی هستند، حالا یک سری منافع مشترک دارن، با وجودی که خب سابقه خوبی روس‌ها هم مثل غربی ها ندارن در دوستی، ولی امروز منافع مشترکه و باید فعلا کنار هم بود. و دومی هم این که این یک سری منافع مادی خوبی رو برای ایران داشته، این کریدور، وجود این کریدور، که ایران میتونسته از اون انتفاع مالی ببره و این اون رو هم از ایران میگرفت. یعنی که نقش ایران رو در این زمینه کمرنگ میکرد. دومین مورد کریدورهای شرقی غربی هستش که میاد از عراق و سوریه رد میشه و به مدیترانه میرسه و از اونجا به اروپا، که با نیروهای نیابتی خودشون توی عراق و سوریه، یعنی داعشی ها و اون نیروهایی که وابسته به گروه های تکفیری در سوریه هستن، مخالفان به نوعی بشار اسد و در اصل میشه گفت همپیمانان اسرائیل و آمریکا، از اون طریق این کریدور شرقی غربی رو فعلا تحت شعاع قرار دادن. و خب برای این شما برای اینکه بخواید این دوتا کریدور اصلی رو شمال به جنوب و شرقی غربی رو توی ایران داشته باشید و ازش استفاده بکنید ببخشید، باید سر مار رو بزنید. و سر مار توی این داستان ها که جلوی این حرکت رو، این اتفاقات رو داره میگیره، یعنی نقشه آفرینی میکنه، هیچ کشوری نیست جز اسرائیل. این سر ماره. حالا یه بدنه داره، یه دومی داره که میرسه به آمریکا، ولی اصل داستانش که شما اگه بزنید این داستان قائل میخوابه و شما میتونید مسیرهای خودتون رو، کریدورهای اقتصادی خودتون رو و سیاسی خودتون رو داشته باشید، چون این کریدورها باعث میشه که کشورهای دیگه به شما وابسته بشن، چون کریدورهای کاملا به صرفه هستن و شما میتونید در ارتباط با این کریدورها به تحلیل‌های خیلی از کارشناسا رجوع بکنید در همین حوزه و متوجه این موضوع میشید که اهمیتشون چی هستش. و پس اسرائیل همونطور که میاد توی کریدور شمالی داره نقش آفرینی میکنه در آذربایجان و میبینید این پاپت ها و عروسکاش مثل اردوغان و الهام علیوف هم کاملا در راستای اهداف اسرائیل که حالا داره اهداف آمریکا رو دنبال میکنه بازی میکنن. همونطور که اونجا میاد نقش آفرینی میکنه و ایران میاد درگیر مسائل داخلی میخواد بکنه، مهسا امینی و اختلافات معیشتی و مشکلات مختلفی که هر کشوری باش روبروه، ایران به دلایل مختلف یه خورده شاید بیشتر یا بعضا توی بعضی حوزه‌ها شاید کمتر هم درگیرش هست، ولی بار رسانه‌ای و که اون و رسانه‌های قوی‌تری هم دارن، با همه این حجمه ها و اتفاقاتی که دروغ‌هایی که میسازن، مثل این اتفاقی که اخیراً توی مترو افتاد برای این دختر جوان آرمیتا اگه اشتباه نکنم، و میخواستن یک مهسا امینی دیگه بسازن از همین پروژه دوباره تو همین ایام، چون داستان سالگرد مهسا امینیشون با توجه به اون افتضاحایی که به بار آورده بودن گروه‌های اپوزیسیون و نوچه‌های به نوعی زرخرید این
جماعت غربی و عبری و عربی، اینها اون افتضاح رو بار آوردن و توی سالگرد مهسا امینی هیچ خبری رخ نداد. به اضافه اینکه اقدامات پیش دستانه رو هم جمهوری اسلامی داشت، مثل اون برخوردی که یا ضرب العجلی که به نیروهای پانکورد و تجزیه طلب در اقلیم کردستان داد و به نوعی اونها رو کاملا از بازی اصلی، یعنی نقش اصلی رو ایفا میخواستن بکنن مثل سال گذشته، اونها رو خارج کرد از گردونه. همینطور برخوردهایی که با گروه های تجزیه طلب جنوب شرق داشت، با گروه های پانبلوچ، اینها رو تونست کنترل بکنه داستانشون رو و دیدیم خبر خاصی رخ نداد. به همین خاطر اینها اومدن شروع کردن همون پلن قبلیشون رو که تکرار کرده بودن، یعنی جنگ قره باغ دوباره تکرار کردن که این کریدور رو باز یک گامی حالا جلوتر بیان، که اگه اخبار رو دنبال می‌کردید میدونستید که، یعنی متوجه میشدید که تلفات خیلی سنگینی رو نیروهای الهام علیوف در با این قره باغ کوهستانی متحمل شدن که یک افتضاح وحشتناک بود، بدتر از این چیزی که امروز برای اسرائیل رخ داد توی اون درگیری‌هایی که با چند تا روستای ارمنی در قره باغ کوهستانی داشتن. اینها متحمل شدن که چیزی حدود 700-800 تا طبق بعضی از گزارش ها اینا تلفات داشتن. ارتش خیلی قوی و مجهز الهام علیوف و یه جوری دست و پایی دارن میزنن، اما اون داستان یا بهتر بگم این پلن ها و برنامه های اصلیشون رو که گفتم قطع کریدورها و ارتباطات ایران با دنیای خارجش هست و محدود کردن ایران تا اینکه هم توان خودش تحلیل بره به مرور زمان. وقتی ارتباط نداشته باشین به مرور شما تحلیل میرین و همین که از این طریق اون منافع مالی رو که قرار بود به ایران برسه حالا خودشون میتونستن ازش بهره برداری بکنن. این رو پلنش رو گذاشته بودن بر این اساس که درگیری داخلی ایجاد بکنین و حالا اون کارها رو بتونیم جلو ببریم، که تا امروز این چیزی که ما داریم میبینیم توی اخبار رصد میکنیم، این برنامه هاشون کلن همه پلن های A, B, C, D و الان دارن نزدیک به Z و X و Y و Z میشن، به ته برنامه هاشون میرسن، تمام اونها به شکست منجر شده. و حالا اون چیزی که گفتم اکشن یعنی عمل بوده امروز و عکس العملش رو حالا داریم از جناح غربی و عبری میبینیم. داستان همین تهاجم غافلگیرانه بازوهای ایران به رژیم صهیونیستیه که یعنی همون سر مار، که دقیقاً در راستای همون هدف، یعنی ایجاد امنیت و برقراری اون کریدورهایی که مد نظر ایران بوده، هم کریدور شمال به جنوب رو باز بذاره بمونه و بهش ثبات ببخشه، هم کریدور شرقی غربی رو. و حالا باید بریم جلوتر و ببینیم که آیا این اتفاق خواهد افتاد. یعنی اون چیزی که ما میگیم این پلنی که ایران داشته به نظر میرسه، چون سرای القدس همونطوری که دیدید و شاخه حماس همین روزهای اخیر یا روزهای دیگه ماهای اخیر به ایران سفر کردن سرانشون و دیدارهایی رو داشتن، به اضافه اینکه فرماندهان سپاه قدس مثل سردار قاآنی و غیره اینها هم دیدارهایی رو با مقامات بلندپایه این بازوهای نظامی ایران در خارج از کشور داشتن و فکر میکنم باید دیگه کم کم بریم به اون سمت که یک ثباتی رو برای این کریدورهای حیاتی ایجاد بکنیم و دیر یا زود یکی از طرفین باید توان طرف مقابل رو یا بهتر بگم خواسته طرف مقابل رو که قوی تر هست پذیرا باشه. ادعا میشه توی رسانه ها که غربی ها قوی تر هستن و دست بالا رو دارن، ولی نتایج رویارویی هایی که اخیراً
مشاهدش بودیم داره داستان دیگه ای رو برای ما تعریف میکنه و امیدوارم که همین اتفاق و همین روند رو ما در ادامه هم شاهد باشیم و دیگه کمتر با حذف این رژیم آپارتاید، با کم کم حذف شدن این رژیم آپارتاید، کم کم شاهد درگیری های کمتر و آرامش برای منطقمون هم باشیم. دیگه سخنی نمیمونه و امیدوارم که این پرحرفی من رو هم برای اولین قسمت از برنامه تحلیلی خبریمون بر من ببخشید. با امید سربلندی ایران عزیز همگیتون رو به ایزد منان میسپارم. تا درودی دیگر، بدرود.